برنامه اخباری آزادی با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان تقدیم شما می شود. شلوگل خوجه هستم. سلام. نخست توجه کنید به سرخط موضوع امروز 30 اپریل. در تاجیکستان با قربانیان زد و خورد مرزی در شمال کشور ویدئو میکنند. مقامات تاجیک هنوز آمار رسمی فوتیده ها و زخمی ها را اعلان نکردند. مسلمانان توجیک در نماز جمعه برای برقرار شدن نظم و سبات در مرز تاجیکستان و قرغیزستان دست به دعا برداشتند. در بین ما یک مهر، یک محبت، یک یکدیگرفهمی ایجاد کند. و مخالفین حکومت جمهوری چک پشتیبانی پرزیدنتی این کشور از روسیه را خیانت مینامد. ما باید بار دیگر به تمایل‌های پرزیدنت زمان به سوی روسیه گشاد روشن نبگوییم. با گذشت یک روز از مناقشه خونین در مرز تاجیکستان و قرغیزستان، مقامات هر دو کشور میگویند وضعیت مرکب ولی آرام است. در نظر است که به زودی رهبران اداره‌های امنیتی تاجیکستان و قرغیزستان در مرز ملاقات کنند. اعلان شده است که تا پایان امروز وضعیت پورا به اعتدال خواهد آمد، اما ساکنان محلی میگویند از احتمال دوباره سر زدن درگیری‌ها نگران میباشند. مولوی یوسفی و برای یوسفی گزارش میدهند. در آخرین واکنش ها رجبای احمدزاده رئیس ولایت سوخت گفت وضع در مرز آرام است و برآوردن نیروها آغاز شده است. رجبای احمدزاده که حالا در شهر اصفهان قرار دارد روز 3 اپریل در صحبت با رادیوی آزادی گفت شب گذشته وضع آرام بود و یگان حادثه ناخوش نشد. هرچند برخی از ساکنان گفتند که شب گذشته تیرپرانی های پراکنده را شنیدند. آغاز شدن کمیشه بین تاجیکستان و قرغیزستان تشکیل شده است. آیدی حاضر برآوردن همون قواها و از نو تشکیل کردن رفت و آمد. تاجیکستان و قرغیزستان در حال به برآوردن ارتش از مرز توافق کردند که طبق خبرها هر دو طرف در نزدیکی مرز نیرو جمع میکنند. مقامات قرغیزستان گفتند در واقعه‌های دو روز اخیر 13 شهروند قرغیزستان کشته، 121 کس زخمی. مقامات تاجیکستان درباره قربانیان معلومات نشر نکردند. طبق تحقیق رادیوی آزادی تا این دم نام 8 نفر را معین نمود که 4 نفرشان خدمتچیان حربی بودند. خبرگزاری از پلوس از قبل منابعش در حکومت شهر اصفهان نوشته است تعداد هلاک شدگان از طرف تاجیکستان 10 نفر بوده، 10 نفر می باشد. به نوشته خبرگزاری از جانب تاجیکستان بیش از 90 نفر در واقعه‌های دو روز اخیر زخمی شدند. مناقشه در مرز تاجیکستان و قرغیزستان با واکنش کشورهای منطقه روبرو شده است. تا این دم سازمان ملل، اتحاد اروپا، قزاقستان و ازبکستان طرفها را به خویشتنداری دعوت کردند. مولوی یوسفی برای یوسفی، آزادی دوشنبه. حالا رو میاریم به گزارشی همکاری ما فرزان محمدی که به واسطه در اصفهان قرار دارد. او میگوید راه میان اصفهان و وروخ رسما گشوده است، اما ساکنان از رفت و در این مسیر خوف دارند. با وجود این ماشین های یاری تجلی زخمیانی را که از دیروز در محله ها مانده بودند به بیمارخانه ها انتقال میدهند. به گفته همکاری ما زنان و کودکان را از دهه های خواجه علا و سامانیان به جای های امن میکشانند. روز 30 اپریل راه به سوی دهه خواجه علا و جماعت واروخ عملاً باز است، اما ساکنان میگویند حرکت در آن خطر دارد. همسفر ما فرقت حامیدوف راننده مسافرکش است. پیشتر از این راه آدمان را میکشاند، حالا به جای مسافر در ماشینش خوراکواری بار کرده است. اوضاع از طرف همسلفونم که در شان وضعیت در مهاجرت مهنتی هست کمتر اردن پولی بسیار کنند برای 225 نفر پرودوکتور ورسیدن خوجی آلیه. بله، یعنی مواد آذوقه‌واری. این رو اصلا به ساکنان میدهید یا به افسران و یا؟ به افسران و همین کارگروی ویمی که برای محافظت وطن همیشه شب روز استفاده برای همین میدهند. حالا شما نمیدهید؟ دهه خواجه علا، منطقه داغ و مرکز درگیری های دو روز اخیر. روز 28 اپریل در نزدیکی درخاد یا مرکز تقسیم آب که به گفته ساکنان در حدود این دهه قرار دارد مناقشه سر زد و به تیراندازی ها کشانید. خدمات مرزبانی قرغیزستان ساکنان این دهه را به انگیختن نزاع گناهکار میکنند، ولی یک شاهدی واقعه ها نظر دیگر دارد.
گرنجینه و آواز سنگزنک بود وقتی که سنگزنک شد گشتید یه رقی دستی شکولکتی انداخته بینه با توجیکوز قرغیزو گشتید و این دیز زده دو سال کرد بعد با اینه ما اتفیدیم. حالا اینجا صدای تیر و گلوله شنیده نمی شود و وضع معتدل است، ولی قسمی از ساکنان و نظامیان تاجیک در چند جای دهه با لوازمات جنگی کمین گرفتند. ساکنانش میگویند برای احتیاط کودکان و عائله هاشان را به مرکز شهر بردند. هرچند تا زمان تهیه این گزارش شمار زخمی و کشته شدگان معلوم نیست، ولی ساکنان جماعت چارکوه در جنازه خویشاوندان خود که در حادثه دیروز جان باختند اشتراک کردند. مردم همزمان امیدوارند که در منطقه صلح و آرامی برقرار می شود. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر اصفهان. امروز در تمام مسجدهای تاجیکستان در نماز جمعه به خاطر صحتی سربازان و مرزبانها و صلح و ثبات پایدار در کشور دعای دستجمعی برگزار کرده شد. سرور روح الله و امرالدین اولیموف در مسجد بودند و این گزارش را فرستادند. این دعا در مسجد مرکزی پایتخت پیش و بعد از نماز جمعه صدا داد. مسئولان شورای علما گفتند چنین دعای دستجمعانه در تمام مساجد جامع کشور انجام شده است. از جمله مفتی تاجیکستان سید مکرم عبدالقادرزاده ضمن سخنرانیش گفت تاجیکان هیچگاه جنگجو و غارتگر نبودند، اما همیشه برای حفظ مرز و بومشان جان فدا می‌کردند. و در آخر دعا ابراز داشتند که خداوند یعنی ما و اون کشور همسایه که هستند در بین ما یک مهر، یک محبت، یک یکدیگرفهمی ایجاد کند که هیچ وقت ما دست به گریبان یکدیگر نزنیم. و با همین سید مکرم عبدالقادرزاده رئیس مرکز شورای علمای جمهوری تاجیکستان به دعای خود خاتمه دادند. دعای دست جمعی در مساجد تاجیکستان در حالی است که مناقشه در مرز تاجیکستان و قرغیزستان روز 28 اپریل در دهه خواجه اعلی سر شده به مناطق دیگری مرزی پهن گشت. در درگیری دو روز آخر از هر دو طرف 10 نفر کشته و زخمی شدند. بعد از انجام نماز چندی از ساکنان در صحبت با رادیو آزادی این مناقشه را محکوم و طرفها را در ماه رمضان به سازش دعوت کردند. دعای دست جمعی را گفتند که در حق سرحدبانان ما دعا کنیم که ساق سلامت باشند، تنجی امانی باشه، عمر دراز ببینن و پیش خش اقرباشون برگردن. گفتن پروردگار رو همین دعای دست جمعی را قبول کنه. اگر خداوند تنجی عمرونی صلح و وحدت شود برای ما دیگه هیچی در کار نیست. البته اخوی باید نمیشید اخوی در هیچ طوری نمیگیره اخوی در این ماه شریف رمضان این که اون کار طوری نمیگیره. دعای دست جمعی ساکنان هم در نماز هم برای قربانیان و هم برای آنهایی که در مرز قرار دارند بخشیده شد. شوکت میرزیویف امروز با رهبران توجیکستان و قرغیزستان مناقشه مرزی را در علایدگی بحث کرد. خدمات مطبوعاتی پرزیدنتی توجیکستان گفت در جریان صحبت امام علیه رحمان با پرزیدنت ازبکستان رویدادهای یک روز پیش در مرز توجیکستان و قرغیزستان محاکمه شد. رئیس جمهوری توجیکستان با میرزیویف درباره چاره‌های اندیشیده جانب توجیکستان در سمت رفع تشنج در خط سرحد و حل وضع با راه‌های دیپلماتی معلومات داده است. ازبکستان کشوری اولینه بود که دیروز با مناقشه مرزی در سرحد توجیکستان و قرغیزستان واکنش کرده از طرفهای درگیر خواست برای عادی شدن وضع چاره‌های یکجای اندیشند. مسکو گفته است از سازش شب 30 اپریل میان توجیکستان و قرغیزستان که ختم برخورد نظامی و به جای اول بازگردانیدن نیروها را در نظر دارد استقبال میکند. ماریا زخارова سخنگوی وزارت کارهای خارجه روسیه امروز با نشر یک اظهارات گفت مسکو از توجیکستان و قرغیزستان دعوت میکند برای مذاکرات با سازش‌های استوار و درازمدت دست یابند تا من بعد چنین حادثه تکرار نشود. در ادامه اظهارات سخنگوی وزارت کارهای خارجه روسیه گفته می شود که مسکو آماده است برای حل مسئله های بحثناک مرزی توجیکستان و قرغیزستان از راه سیاسی و دیپلماتی همه جانبه مساعدت کند. سلام، اگر خط و خبر می خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان.
گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. شما برنامه خبری رادیو آزادی رو تماشا دارید. دیروز در مرکز شهر پراگ پایتخت جمهوری چخ هزارها نفر گردی همایی اعتراضی دایر نموده طلب کردند که پرزیدنتی کشور در دادگاه کنستیتوسیونی جواب گوید. با عقیده اعتراضگران موقعگیری پرزیدنتی میلوش زیمن نه حفظ منفعت‌های ملی چخیا بلکه حمایت از روسیه است. در این باره خیرمان بخوزاده گزارش می‌دهد. ҳазорҳо шаҳрванди ҷумҳурии чех дар шаҳри прага бо талаби истеъфои президент Милош Земан ба хиёбонҳо баромаданд. эътирозгарон мегӯянд президенти чехро барои дидгоҳҳои рӯ ба Русияаш қабул надоранд. эътирози рӯзи 29 апрел дар майдони Ваславе, маркази Прага, дар вокуниш ба натиҷаҳои таҳқиқоти ахири мақомоти чех барпо шуд ки гуфтанд дар таркиши амбори силоҳе дар соли 2014 ҷосусони рус даст доштанд. дар вокуниш ба ин таҳқиқот ҷумҳурии чех дипломатҳои русро бо иттиҳоми ин ки ҷосус ҳастанд аз хокаш берун кард ва русия ҳам баъди ин дар иқдоми ҷавобӣ дипломатҳои чехро аз кишвар хориҷ намуд. мақоми Земан бештар ташрифоте аст ва эътирози мардум аз он ҷо буд ки баъди 8 рӯзи эълони натиҷаҳои тафтишот рӯзи 25 апрел гуфт дар заминаи сабабҳои таркиши амбори силоҳ дар шаҳраки Врбетице шарқи чех дар асл на як балки ду фарзия вуҷуд дорад. ӯ гуфт як фарзия ин аст ки таркиш дар натиҷаи инфиҷори анҷомдодаи ҷосусони рус рух додааст ва фарзияи дуюм ин аст ки ҳифзу нигаҳдории нодурусти силоҳ сабаби аслии таркиш шудааст. бенҷамин рол раиси гурӯҳи миллионлаҳза барои демократия ки 10,000 нафарро ба хиёбонҳо баровард гуфт Земан айни замон афсонаеро ба забон меорад ки дар матбуоти таблиғотии Русия садо медиҳад. мо бояд бори дигар ба тамоилҳои президент Земан ба сӯи Русия кушоду рӯшан набигӯем. эътирозгарон талаб карданд ки сенат Земанро дар хиёнат айбдор кунад. Словакия, Румыния ва кишварҳои назди Балтика инчунин ба нишони ҳамраҳӣ бо ҷумҳурии чех дипломатҳои русро аз кишвар берун карданд. Булғористон сатҳи иттиҳомотро боз ҳам болотар бурда Русияро дар ташкили чандин таркиш дар анборҳои силоҳ ва муассисаҳои низомӣ дар давоми 10 соли гузашта айбдор кард. София инчунин Русияро дар талоши куштори як тоҷири силоҳ ва ду шаҳрванди дигари Булғористон айбдор намуд. Русия аз оғоз даст доштанаш дар ин ҳама ҳодисаҳоро рад кардааст. و بینندگان عزیز یک خبر دیگر هم داریم. ولادیمیر پوتین پرزیدنت روسیه ماه سپتامبر سال جاری به تاجیکستان میآید. در این باره خبرگزاری های روسی از قول نخست وزیر تاجیکستان قاهر رسولزاده نوشتند. رسولزاده روز 29 اپریل در قزان با همتای روسش میخائیل میشوستین ملاقات داشت. این مقامدار توجیک گفته است امام علی رحمان و ولادیمیر پوتین هنگام صحبت تلفنی در مورد سفر پرزیدنت روسیه به تاجیکستان در نیمه دوم ماه سپتامبر به موافقه رسیدند. یادآور می‌شوم رهبران دو کشور روز 23 اپریل در گفتگوی تلفنی از جمله موضوع امنیستی مهاجرتی و زیاد کردن پروازها را مطرح نموده بودند که تفصیلات این را می‌توانید در وبسایت رادیو آزادی پیدا کنید. این مطلب آخر برنامه امروز بود. خبرگزاری‌های دیگر چون همیشه در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.ozodi.org گذاشته می شود. گزارش‌های ویدیو در صفحه آزادی ویدیو می توانید تماشا کنید. برایتان عزیزان در 2 روز آینده استراحت خوب می خواهم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهداری هر یک شما.